تست بفهمه چیه. خب من مروری بر سلام صحبت جلسه قبل داشته باشم. سلام، راجبه لیست ها صحبت کردیم، یادتونه گفتیم که ما از جنریک ها و پارامترایز تایپ ها استفاده میکنیم که عناصری که میخوایم داخل اون لیستمون بذاریم رو محدود بکنیم. من یه مثال میزنم که دقیق تر باز اینا متوجه بشیم. یه مثال میزنم توی پکیج com.demiscope.javatrain.test. نه کنید، فرض کنید من یه لیست بدون جنریک، بدون پارامترهایی سرک میکنم. اسمش رو چی میزنم آقای هومن؟ مثلا خنزر. این خنزر پرنزر از جنس اری لیسته و نکنید یه گزینه ای داره لیست ها که شما میتونید توی کانستراکتورش بگید که 5 تا آبجکت رزرو کن پیش فرض، برای اونجایی که من مطمئنم که تعداد آبجکت هم بیش از 5 تا نخواهد شد. چه اتفاقی میفته؟ توی لیست ها پشت صحنه از سیستم آرایه ها استفاده میشه. در واقع یه آرایه 5 سایزی نیو میکنه، آماده میکنه، شما هرچی اد کردید با اون 5 تا کار میکنه. به محض اینکه شما چند تا تعداد آبجکت اد کردید به 6 میرسیدید، به اتفاقی که میفته اون اری لیست، اری پشت صحنه رو یه دور دیگه بیلد میکنه، قبلی ها رو پاک میکنه، یه دونه 6 تایی میسازه و بعد در واقع تک تک اونا رو دور عناصر داخلش قرار میده. یعنی پشت صحنه همه موارد داره با آرایه ها انجام میشه. به خاطر همین اگر سایز پیش فرض بدید، پرفورمنس و سرعت اری لیستتون میره بالا. اگر مطمئن نیستین چند تاست که مهم نیست. توی این خنزر ما یه سه چیز اد میکنیم، مثلا یه نوع رشته اد میکنیم اونجا اینجا لرزید چیه؟ مثلا یه دونه ارزم به خدمت شما استریم، بعد داخلش عدد هم میذاریم. نگاه کنید پارامترایز تایپ ها نمیتونن، در واقع خود لیست به غیر از آبجکت چیزی قبول نمیکنه و در واقع پریمیتیو دیتا تایپ ها رو قبول نمیکنه. پس چطوری من اینجا 124 رو توش اد کردم بهم ارور نداد؟ نه جنریک هم میذاشتم باز مشکل نداشت. جریان سعی اینه که آوتو باکس میکنه. یادتونه گفتیم به ازای هر پریمیتیو دیتا تایپ یه نوع کلاس رپر داریم، مثلا برای اینت کلاس اینتجر، برای کر کلاس کرکتر. دقیقا این اتفاقی که اینجا میفته مثل این میمونه که بگیم ما نیو اینتجر خودش اوتوماتیک عملیت آوتو باکسینگ بهش میگن، اوتوماتیک باکسش میکنه به رپر تایپش. خب مثلا یه دونه تاریخ توش اد میکنم دیگه، چه میدونم توش میتونم حتی یه آرایه اد بکنم. خود آرایه هم آبجکت هم دیگه. خب این تمام. حالا فرض بکنید این رو من میخوام پاسش بدم به یه متد، مثلا نه همین رو میخوام الان مثالش رو بزنم، public static مثلا void show list، ورودی یه لیست. من اگه اولا این رو نشونش بدم که مشکلی نداره، یعنی بگم خنزر پنزر هرچی داخلش هست برای من شو کن، اینجا میگم صوت لیست ها در نمایش همیشه از این قاعده استفاده میکنن که تمامی مقدارشون با یک کروشه شروع میشه و تمامی مقادیر را تو استرینگشون صدا میزنن. خب تو استرینگ یه استرینگ خود همون استرینگه، تو استرینگ یه عدد که خب همونه، تو استرینگ یک تاریخ همیشه به این فرمته Tuesday فوریه مثلا دوم فوریه 2016. تو استرینگ آرایه ها هم که همیشه
این شکلی نمایش داده میشه، هش کدشه. پس میبینی که همش اینجوری نمایش داده شد. مشکل کار اونجاست که من بخوام توی یه حلقه فور روی اینا حرکت بکنم، مثلا بگم که یا مطمئنم از خودم که آقا اول ایندکس من استرینگه، میگم لیست خنزر بنزر ببخشید داد گیت صفر، صفر رو میشه بگیر. این صفر رو میرا من اگر بگیرم در یک استرینگ، یعنی بخوام ارجاعش رو مجدد بهش بدم، اتفاقی که میفته خطا میده، میگه گیت همیشه خروجیش از جنس آبجکته که حالا اینجا جنریکه، پیشورز آبجکته، تو اگر میخوای بعد اینه کستش بکنی به استرینگ، درسته؟ پس مشکلی نیست. مگه اینجا بنویسم مثلا چاپ بکن نیم دات مثلا کاراکتر صفر رو میشه بهم نشون بده، هیچ مشکلی نداره. اما یه موقعی اگر یه اشکالی پیش بیاد و من حواسم نباشه این صفر بشه یک، کد برباد میره، کلن برباد میره. چرا؟ چون اینجا الان ایندکس یکمون چیه؟ عدده. من دارم کستش میکنم به رشته و تمامی برنامه هم کاملا دچار مشکل میشه. کلاس کست اکسپشن، اینتجر کنات کست تو، کنات بی کست تو استرینگ. خب اینجا بود که ما رفتیم پس سراغ جنریک ها، یعنی گفتیم آقا لیستی از فقط و فقط من رشته میخوام، استرینگ لیست، نیو اری لیست، که گفتیم توی ورژن جدید 7 نیازی نیست که اینجا هم دوباره بنویسید، توی ورژن 6 نیاز بود. اینا همجوری در جریان باشید، برای دومین پارامتر نیاز است. الان اگر من اینجا بگم اد، نیا کنید توی ورودی اد چی میخواد؟ استرینگ حتما، یعنی من اگه اینجا عدد بهش پاس بدم بهم خطا میده، حتما مجبورم که بهش استرینگ پاس بدم. سلام علی و حسن و بعد اگه چاپشون بکنم قاعدتا همون انجام میشه. اگه من بخوام یه ایندکسشو دسترسی پیدا کنم، نگاه کنید وقتی یه ایندکسو میدم چی ریترن میکنه؟ خودش اتوماتیک. یعنی اصلا از این قاعده من فرار نمیتونم. بریم ببینیم چه شکلی این کارو میکنه، چه شکلی اینا رو تعریف کرده. فقط میخوام به چشمتون آشنا بشه. نگاه کنید اینجا چی نوشته؟ ای یه حرف اختصاریه، مثلا مخفف المنت. وقتی اینجا ای بگذاره، متدی به نام اد داشتیم، درسته؟ اینجا اومده گفته اد ای، یعنی چه؟ این ای دقیقاً سلام همون ای هست که در لیست تعریف شده. یعنی اگر کسی اینجا نوشت استرینگ، حتما موقع اد باید اینجا هم استرینگ وارد بکنه. اینجوری که جنریکا رو می نویسن خود جاوا دیگه دیتکت میکنه آها اون بالا تو تعریف از جنس استرینگ بود، پس اینم تو اد باید استرینگ باشه. توی متد گت دقیقاً اون استرینگی که می نویسید جایگزین میشه برای تمامی ای ها. اینجا که میخوام گت کنم میگه آقا همون چیزی که توی پارامتر داده همون رو ریترن کن. اینجوری دیگه فورس میشید که شما از همون استفاده کنید. یعنی اینجا من هر چیزی دادم هم توی اد رعایت میشه هم توی گت. اما خب ما دیگه وارد نحوه نوشتنش نمیشیم، چون خیلی مفصل بحث جنریکا که چجور خودتون کلاسای جنریک بنویسید. خب بریم ادامه اسلایدمون رو پس با این اوصاف داشته باشیم. آخرین اسلایدمون اینا رو توضیح دادم، این هم که بهتون گفتم. خب ما در واقع از لحاظ پیاده سازی یه سری اینترفیس داریم، یه اینترفیس لیست داریم، یه اینترفیس داریم به نام کالکشن که این دیگه اینترفیس اصلی تمامی کالکشن ها که این از این اکسنت کرده اینا خودشون هم اینترفیس هم. یه اینترفیس دیگه هم داریم اینترفیس ست متد اد توی اینه، تمامی اینا این متد اد را دارم. یه سری از بچه های این لیست
یعنی اگه مثلا یه سری عدد بندازید از عدد 1 تا 1000 هر چه بندازید داخل تریسل می‌بینید که از یک سورتشو می‌کنه به آخر، یا اگه رشته بندازید سورتشو می‌کنه و نحوه سورت کردن که بهشان توضیح داد با هم دیگه روشون کار می‌کنه. این مپ هم که مش مپ هست و کلی مپ هم که در واقع یک نگاشته اینا مهمترین ها و مهمترین ها ایان یعنی پر کاربردترین ساب کلاس هایی که ما معمولا توی خود پروژه های در واقع انترپرایز استفاده میکنیم اکثرا از اینا خیلی کم پیش میاد که مثلا اینکه بگیم لینک لیست من کامل بکنم مگه اینکه احتیاج بهش پیدا بشه خیلی کم پیش میاد تری سدی رو بکنم. اینها مهمترین پیاده سازه یعنی که ما باش سر کار داریم. پس یه دونه در واقع اینترفیس کالکشن داریم که لیست و سید ازش ارسال کردم و یه دونه مپ داریم که کار نگاش رو انجام میده. نه کنید اگه من دو تا متد بنویسم که یکیش ورودی کالکشن بگیره و یکی ورودی مپ بگیره، توی کالکشن ما متدی داریم به نام اد دیگه در واقع اینترویس اولیه تمامی کالکشن هست. مثلا موش و گربه و دوتا سگ هم توش اضافه میکنه. برای مپ برای اونها هم اسم میگذاریم، مثلا برای موش اسم موش هم میذاریم کوزی، کتر رو میذاریم رنگ، جایگر رو میذاریم باسکو و اسپاس. یعنی نگاه کنید توی مپ ما همیشه دوتا عنصر داریم، مپی از کلید استرینگ و مقدار استرینگ که جلسه قبل خدمتتون عرض کردم. ما همیشه توی مپ دو تا جزء باید بدیم، کلیدش چیه مقدارش چیه. حالا نگاه کنید انواع پیاده سازها اینجا وقتی بگم متد فیلینگ رو فیل رو میخوام صدا بزنم که توش میخوام اری لیست صدا بندازم قبول میکنه دیگه، چون اری لیست از لیست ارز در واقع ایمپلیمنت کرده، لیست هم که خب از کالکشن ایمپلیمنت کرده پس قبول میکنه و داخلش اینا رو پوت میکنه و ریترن میکنه. به طور مثال مین لیست هشت ست دویست ست لینک هشت ست هم داره که خب کاربرش خیلی خوانه هشت مپ تیری مپ و لینک هشت مپ. این تست رو میتونید توی خونه انجام بدید و ببینید خروجی چی نشون میده. اگه من یه دونه مپ رو پرینت لاین کنم چه اتفاقی میفته؟ بزن اینم با هم تستش کنیم. مثلا فرض کنید من اینجا یه مپی درست میکنم که آرایه در واقع پارامتر اولش از جنس اینتجره، دومیش از جنس استرینگ ولیوش، کلید و مقدارش. این مپ در واقع اسمش رو میذارم سکور مپ، مثلا نیو هش مپ. حالا یه مثال خیلی ساده میگم توی این سکور مپ پوت کن مثلا 15 بعد مثلا اگه دو تا 15 تکراری بزنم برای 8 مپ چه اتفاقی میفته؟ ریپلیس میشه، کلیدها باید یک تا باشن، مثلا چه میدونم 18 گود مثلا 20 عالی چی میشه؟ گریت درسته؟ دپس آره. حالا اگه من مپ را چاپ بکنم ببینیم نحوه چاپ شدن مپ ها توی کنسول چه شکلیه. نیا کنید این سری با یه دونه کروشه این چی نه چیه این؟ براکیل آکولت آکولته باز میشه و کلید و مقدار با هم دیگه مساوی. آره پس لیست ها همچه این شکلی چاپ میشن و مپ ها این شکل. شیوه نمایش کالکشن به این صورت هست که عناصر داخل براکت قرار میگیرن و اینجا چی نوشتم؟ داخل براکت دوباره نوشتم بالاش هم در شما براکت هم ما خبا اینو برم یه صف کنم آقا جان خودم داره که
بالایه براکته، پایینی آکولاده، درست؟ آره آره. یه نفر سی را ته خونده بکرده همون براکت گفته پس تهش کو گفته تو خودم میدم. خب لیست، لیست عناصر رو به ترتیبی خاص نگهده میکنه، همونطور که گفتیم ایندکس مطرحه. اینترفیس لیست تعدادی متد رو به مجموعه اضافه کرده، یعنی به غیر از متد اد متدهای اضافه تری بر سازمان داره. خب یکی از مهمترینش متد گته، توی ست ما گت نداریم. دو نوع لیست وجود دارد، دو تا لیست خیلی مهم. اری لیست که دسترسی تصادفی به عناصر بهتر عمل میکند، اما هنگام اضافه یا حذف کردن المان ها در بین لیست آهسته عمل میکند. یکی از بدیاش اینه که حالا اینجوری که من تست نکردم سرعتش ها، میگن توی اضافه و کم کردن سرعتش پایین تره، اما توی دسترسی تصادفی سریع تر. توی لینک لیست که دسترسی ترتیبی بهینه تری را با اضافه و حذف عناصر در بین لیست به شیوهی کم هزینه فراهم میکند، یعنی یه سری متد اضافه کرده که به شما اجازه میده یه سری المنت ها را بتونید در اول صف همیشه اینسرت بکنید، همیشه از اول صف بخونید یا از آخره مثلا استک بخونید یا پشته. یک لیست پیوندی لینک لیست در دسترسی تصادفی به نسبت آهسته تر عمل میکنه، اما دارای مجموعه قابلیت های بیشتری از اریس، یعنی متد های خیلی خیلی زیادتری نسبت به اری لیست داره. خب یه سری از متد های خیلی خیلی مهمه لیست رو با هم بررسی کنیم که خیلی کاربردشون زیاده و مطمئنا شما تو هر سیستم برنامه نویسی برید با این کالکشن ها 100% سر و کار دارید. متد اد که خب خدمتتون گفتم، متد ریموو برای پاک کردن یک آبجکته، اما توجه داشته باشید ما برای ریموو یک اینستانسی بهش میدیم. اگر اون اینستانس به همون آبجکتی که قبلا توی اون لیست بوده ارجاع داشته باشه حذفش میکنه. اینو که داشته باشید، من نمیتونم بیام مثلا بگم که خب یه دونه آبجکت به نام نیو امپلوی ایجاد میکنم، اسمشو میذارم ایوان، ادش میکنم، بعد یه دونه امپلوی جدیدی نیو میکنم اما دقیقا با همون قابلیت ها، و بعد میخوام بگم که ریمووش کن توسط آبجکت جدید. یه اتفاق نمیفته، فقط همون ریفرنسی که به اون آبجکت وجود داشته رو شما میتونید پاس بدید تا براتون حذفش کنه. متد اد که اورلود شده و یه دونه اینتجر اولش میگیره میتونه در واقع اون آیتم رو در یک ایندکس خاصی اد کنه و در واقع یک جورایی بقیه شیفت بده، یعنی وسط یه لیست میتونید ستش بکنید. ساب لیست براتون یک لیستی از یک ایندکس تا یک ایندکس دیگه جدا میکنه و یه خروجی یه لیست دیگه میده. مثلا اگه یه لیستی داریم که 10 تا المان داره، میتونید بگیم از 2 تا 6ش رو میخوام و یه لیست مجزا بهمون میده. یه کلاسی هست به نام کالکشنز، با اون کالکشن فرق داره ها، این کلاسه، یه کلاس هلپره، کمک کننده است. توش یک عالم متدای استاتیک نوشتن، مثلا یه متدی هست به نام سورت که کارش اینه که در واقع المنت های داخل یک لیست را مرتب سازی میکنه، یا یه متدی داره به نام شافل که اجزای اون لیست را ترتیبشون رو به هم میزنه برای اینکه به هم بریزه، و شاید مثلا مثل موزیک پلیر هایی که میتونین شما شافل کنید بگید که تصادفی برو. Retain all و Remove all. نیا کنید، فرض بکنید من یه لیستی ساختم که یه در واقع اجزایی داره، من میام از اینجا یه دونه ساب لیست میگیرم، این L بود، این میشه L بود. حالا اینجا متد Retain all و Remove all مفید میشه. اگه من بگم که لیست اول retain all همه لیست دور داخل خودت نگه دار، یعنی در واقع بقیه رو حذف کن فقط این ست داره نگه دار. اگه بگم لیست اول remove all soft list، اگه بگم یک دو سر حذف کن یعنی این ست داره حذف کن، اون در واقع صفر و چهار رو نگه دار. این دوتا متد به درد اینجا ها میخوره. اد آل به درده این میخوره که به لیستتون یه لیست دیگر رو اضافه بکنید. این اد آل خیلی مفیده،
مخصوصا واسه تبدیل ست ها به لیست یا تبدیل لیست ها به ست متد اد. شما میتونید یک ستی از قبل ساخته باشید و بعد یه لیستی دارید و میخواید تمامی عناصر ست را اضافه کنید به لیستتون، میتونید با متد اد آل کار کنید، چون ورودیش کالکشنه، باش فرقی نداره که از چه نوعی بوده. اد آل که خب دقیقا دوباره در یک ایندکس خاص این کار میکنه، متد ست ریپلیس میکنه. مثلا من میخوام توی ایندکس یک هم که یه چیزی نوشته بودم مقدارش ترجیح بدم به 10، میتونم بگم ست اون یک رو با 10 ایندکس یک رو، حالا اینطور یه خورده مشکل نشه. مثلا فرض کنید اینجا نوشته بودم h2، حالا میخوام ریپلیسش کنم، میگم l dot set ایندکس چندومه؟ یکم. ستش بکنم با h3، تغییرش. متد کلیر که به راحتی کل لیست را حذف میکنه، is empty که توی تک تک کالکشن ها هستن چیزی برای چک کردن که آیا خالی هست یا نه. حواستون باشه نالبیلیتی ها چک نمیکنه ها، اگه لیستی دارید که ناله بعد قبلش اینکه آیا نال هستی هم چک بکنید، چون اگر یه لیستی نال باشه ازش بپرسید is empty not pointer exception دارید، چون اصلا وجود نداره که بخواد حالا چک کنه اصلا خالیه یا نه. متد تو اری تبدیلش میکنه به یک آرایه‌ای از آبجکت، اما اگر خواستید تبدیلش کنه به آرایه‌ای از جنسی که شما مد نظرتون بود توی اون لیست، میتونید اون آرایه رو با اون سایزی که نیاز دارید بهش پاس بدید تا اون هم دقیقاً آرایه رو براتون پرش کنه. من میتونم الان یه چند تا مثال براتون بزنم. یه سری متدی که ما اینجا داریم add, get، add کردن در یک ایندکس، add all، clear، contains، آیا این لیست شامل اون مقداری که من بهت میگم هست یا نه. مثلا اگه من اینجا add کرده باشم، یه نکته هم بهتون میگم، ما یه کلاس دیگه هم داریم به نام arrays که یک کلاس کمک کننده واسه آرایاست، که یه متدی داره به نام از لیست که یه آرایه بهش میدیم تبدیلش میکنه به لیست. یه حالا منم دیگه نیازی نیست که بخوام باهاش کاری بکنم، میگم که فرض بکنید مومن و بهنام و بهنام شما اسم چی بود؟ هادی هرچی تمام نگاه میکنم مثلا چه میدونم بهرام و حبیب، یه نکته ای، من اگر اینجا یه لیستی تولید بکنم از استرینگ ها میتونم معادل این قرارش بدم، مثلا بگم که name list، ولی از لیسته چه کار میکنه؟ یک پیاده سازی به من میده، یک پیاده سازی به من میده از جنس خودشم اری لیست، پس من میتونم باهاش شروع کنم به کار کردن. میتونم بگم که نیو نیم لیست دات کانتینز، آیا شامل هومن هستی یا نه. آره اگه میخواستم این کار نکنم بعد دونه دونه ادشو میکردم، اد نه نمیتونیم. این متد بهتون کمک میکنه یه آرایه رو تبدیل کنید. میدونی الان ورودی این آرایه چی بود؟ این چی بود؟ یادتون میاد کسی یادش هست؟ دقیقا وریبله، وریبل وار آرگز بهش میگفتیم. به خاطر همین من تونستم همینجور بنویسم پشت سر هم، وگر میتونستم یه آرایه تولید کنم. این متد کانتینز مثلا چک میکنه که آیا شامل هومن هست یا نه. فقط حواستون باشه راجع به استرینگ هاست ما اینقدر راحت صحبت میکنیم و در واقع اگه من اینجا بیام بگم یه دونه نیو استرینگ
و اینجا ازش بپرسم آیا هومن هست یا نه، بهتون میگه چی میگه؟ میگه نیست، به خاطر اینکه اینا دوتا آبجکت مجزا. ولی گفتیم اون استثنایی که راجع به رشته ها بود یادتون میاد، گفتیم که استرینگ پول استفاده میکنن و استرینگ پول هم همیشه ارجای دوتا رشته ای که از قبل ساخته شده همیشه یک جاست، پس نگران این نیست. نیم لیست یه متدی داره به نام تو اری، اما این تو اری یه بدی که داره اینه که تبدیل به آرای از آبجکتش میکنه، شما نمیتونید دوباره این آرای رو تبدیلش کنید به آرای از استرینگ. عوضش یه دونه تو اری دیگه داره که به عنوان ورودی میگه آقا یه آرای به من بده که من داخل اون آرای کپیش کنم، اما این آرای من چند تاست، باید دقیقا سایزش با سایز اون لیستم یکی باشه، پس میتونم بگم نیم لیست دات متد سایز، به اندازه سایز لیست یه نوع آرایه بساز و بعد این تو آرایه هم کپیش میکنه توی اون آرایه از استرینگ و این آرایه من پر میشه. میتونم اینجا ازش خروجی بگیرم، یعنی همینجا ما یه دور آرایه رو تبدیل کردیم به لیست، یه دور لیست رو تبدیل کردیم به آرایه. خب متدهای دیگه، خب بریم سراغ ایتراتورها. جای نامفهوم داره، من حقیقت دارم یه خورده سرعت رو بردم بالا چون احساس میکنم که داریم با این سری متد کار میکنیم. حالا با این متد رو خودتون میتونید بعدا یه خورده حتی میتونید سرچ کنید، خیلی منابع زیاد هست، مفهوم عجیبی نیست که حالا بگم که حالا باید اینجا خود استاپ کنم. اما ایتراتورها چی هستند؟ ایتراتورها یک آبجکت هایی هستن مثل یک ایستگاه قطار میمونن. شما هر وقت که از لیستتون یه متدی به نام ایتراتور یا اصلا کالکشن صدا میزنید، یه آبجکتی از جنس ایتراتور به اتون پس میده. ایتراتور چیه؟ این ایتراتور داخل کالکشن مثلا فرض بکنید که شما یه آرایه داشتید که شامل اتون یو میدن، ست درست میکنم از استرینگ ها به نام استرینگ ست و میگم که نیو 8 ست، از 8 ست استفاده میکنم از فرزندان برومند ست، میگم استرینگ ست اد آل، آقا هر چی توی این نیم لیسته بود و بریز اینجا، من دیگه خودم
حالشو ندارم اد کنم، همه اونو کپی میشه. بعد که این کار کردیم، من میگم که استرینگ ست یه دونه ایتریتور برای من بساز. بکنه ایتریتوری هم که میسازه پارامترایز تایپ خوشبختانه. ایتریتور یعنی همون آبجکتی که مخصوص حرکت روی عناصره، از جنس استرینگ. اسمش هم میذارم ایتریتور. مثلا بهش میگم وایل، میتونم وایل بذارم دیگه، تا زمانی که ایتریتور داد هز نیکست، ایتریتور داد نیکست، همین دوتا متوده بیشتر نداره. هر نیکستی شامل رفتن به ایستگاه بعدی و دادن خروجی همون ایستگاهه، که اینجا میشه مثلا نیم، که اینجا اگه ما چاپ بگیریم نیم را میبینیم که روش تونستیم حرکت بکنیم. اینجا اگه توجه بکنیم، ما روی استرینگ ست ها متدی به نام گت نداریم که مثلا بگیم از پوزیشن فلان میخوام مقدار رو برگردونیم. اینجا مثلا یه دونه مقدار بذارم این متد ها کالش کنم. اینا هم میبینین که نام ها را برگردون و حتی جالبه بدونید ترتیبی هم که ایجاد کرده اون ترتیبی نیست که ما میخوایم. اول من هومن را ست کردم، اما اول حبیب را آورد و اینو بر اساس هش کدی که هر رشته ای داره این کار را میکنه و الگوریتم خودشه. مثلا اگه اینجا بگم که هومن داد هش کد و بعد بگم که حبیب داد هشکود، بذار ببینیم چه فرقی داره این هشکودش. اون منفیه این مثبته، حالا شاید چون مثبته اوردهش بالا، این برس آدرسشه توی مموری. من اطلاعات خیلی جزئیه دیگه راجع به این ندارم متاسفانه، یاد اینجا به بعد میمونم. هز نیکس بولیانه، به خاطر این چون بولیانه تونستم توی وایل بگذارمش. بولیان شرطه آیا دارد؟ اگه نه که اینجا منظورتونه؟ آره آره آره، این قاعده زبانه، فرق نداره. آره میدونی که به جای فالز هم میتونید اینجوری استفاده کنید، به جای اینکه بگین آیا مساوی فالز هست یا نه، یه نات پشتش بگذاریم. من فکر کردم اینو گفتم، نگفته بودم؟ گفته بودم؟ حالا میتونیم نذاریم، فقط راجع به بولیان ها این شکلیه استثناءن. خب یه پارتی بازی شده واسه یه لیست. لیست بگ چرا میشه، ولی اگر میدونید چرا نمیشه، مناسب نیست، چون ممکنه ستتون امتی باشه و وقتی امتیه شما توی دو وایل اول اقدام اولیتونه که یعنی برو به ایستگاه اول دیگه، وقتی خالی باشه ایستگاهی نباشه نال پوینتر میگیری، ولی وایل خوبیش اینه که همون از همون اول شروع میکنه به چک کردن. این چی میگه؟ میگه به جاش ریپلیس کن با فور ایچ. فور ایچی که ما تا الان کار میکردیم دقیقاً پشت صحنه داره ایتریتور میسازه. یعنی یادتون میاد که ما میومدیم این کار رو میکردیم، میگفتیم که یا اینجوری مینوشتیم یا میومدیم میگفتیم string name دو نقطه string set. این خط کد دقیقاً معادل این چهار خط کده. آره آره، در واقع توسط یک سری از افرادی که تجربه کاری دارن پیشنهاد میکنه و از در واقع مراجع خیلی قوی هم هستن. خیلی هاشون که جلوگیری میکنه از باگ، یعنی باگ فایندره. مثلا میگه که شما ایفی گذاشتی، مثلا یه مثال براتون بزنم، اینجا میان میگه که دیت دی مساوی نال،
و میگه که if d.getTime مساوی فلان این کار رو بکن، درسته؟ این چی میگه؟ میگه method invocation getTime may produce null pointer exception، ممکنه null pointer رو بده ها. چرا؟ چون فهمیده اینجا ناله، چیزی که ناله رو که نمیتونم من methodش رو کال کنم. خیلی اینا رو واقعا هوشمندانه مترجم میشه for each هم نه دقیقا این ایتریتور آره به همون شکلی که اون پایین میبینید چاپ میکنه، یعنی اصلا مبنای خاصی نداره، اول از حبیب شروع میکنه تا به هادی برسه. پس نیا کنید اینجا هم به من پیشنهاد داد تو میخوایید ریپلیسش کنم با for each بزنیم ببینیم چیکار میکنه، خودش هم این کار رو کرد. اما حالا کلاس for each ایتریتور رو من دوست داشتم حتما بدونید، ولی میتونید ازش استفاده نکنید. اما یه پارتی بازی راجبه لیست انجام شده، داخل لیست یه دونه متدی به غیر از ایتریتور یه دونه لیست ایتریتور هم داریم. ببینیم لیست ایتریتور چیکار میکنه. لیست ایتریتور به غیر از has next و next دو تا متد دیگه داره به نام previous و has previous، آیا قبلی هم دارد؟ این از این ترنای رفت و برگشتیه، میتونید یه قدم برید عقب یه قدم بیان جلو و کاملا روی این مسیرتون تسلط داشته باشید. همین، این زیاد کاربرد هم نداره، فقط روی لیست هاست، فقط یعنی روی ست ها هم چیزی ما نداریم. خود ایتریتور در واقع یک الگوی طراحیه که صرفا توی اون کلاسی که نوشتن اون الگو رو ایمپلیمنت کردن و طراحی کردن. خود ایتریتور هم یه اینترفیسه ولی پیاده سازایی داره که ما با پیاده سازش سر و کار نداریم. اینم که خدمتتون گفتم has next، متد remove هم گویا داره. بزن ببینم. آره متد remove هم همون ایستگاه جاری رو حذف میکنه، اگه خواستین مثلا حذفش بکنین قابلیت رو داره. خب اینجا هم همین شکل، مثلا یه نه array list ساخته، این متد استاتیکه، حالا اینجا نیست ولی مثلا یه لیستی تولید میکنه و بعد از روش ایتریتور میگیره تا زمانی که next داره has next داره next میکنه و مقدار چاپ. لیست ایتریتور زیر مجموعه قوی تر از ایتریتور داره که مخصوص لیست هاست، دو طرف هست و میتواند ایندکس هایی برای عناصر قبل و بعد نسبت به نقطه که ایتریتور با نشاره میکند ایجاد کند. هست پریویوس و پریویوس هم داخلش داره. اما به این سراغ لینک لیست و فقط یه توضیحی راجبش بدیم، من نمیخوام بیش از این در واقع این جلسه رو خیلی بستش بدیم چون خیلی طولانی میشه، فقط در حد اینکه بدونیم چی هم و شناخت پیدا بکنیم فعلا کافیه. توی کود نویسیتون توی کار با اری لیست و هشت ست و هشت مپ بتونید تبحر پیدا کنید کافیه به نظر خدا، اگه بتونید کار خاص بخوام. مثلا نها کنید لینک لیست برای پیاده سازی پشته یا استک صف یا صف دو طرفه دابل اندد کیو هم استفاده میشه که بهش میگن دی کیو. مثلا نیا کنید بغیر از متد add, get و غیره یه سری متد اضافه کرده، مثلا متدی به نام offer. متد offer همیشه مقداری رو به ته لیست اضافه میکنه. این مثلا به درد اونجایی میخوره که شما میخوایی صف پیاده سازی بکنید. متد pull حذف و برگرداندن اولین عنصر لیست همیشه اولین مقدار رو میخونه و حذفش هم میکنه. واسه پیاده سازی سلام خوبین، واسه پیاده سازی صف ها خیلی مناسبه، چون شما اگه میخواستید خودتون پیاده سازی کنین همیشه باید میگفتید dot get صفر بعد remove صفر، یعنی ایندکس صفر رومش رو حذف بکن اونم get کن، ولی شما میتونید اینجا با متد pull این کار رو بکنید. پس offer و pull به درد پیاده سازی صف میخوره توی link list. متد pick اولین عنصر لیست رو برمیگردونه در صورتی که لیست خالی باشه ولی حذفش نمیکنه. پیک فقط صرفا اولی رو بهتون نشون میده. متد add
first داریم داخل link list، get first داریم، متد element داریم. فرق متد element یا get first با offer با peak اینه که توی متد peak اگر هیچ مقداری نمونده باشه نال برمیگردونه، اما element یا get serve متد exception خطای no such element exception رو برمیگردونه. فرقشون اینه. دو سه تا متد دیگه هم داره که مخصوص پشت است که متدش اگه اشتباه نکنم پوش و پول بود. پوش و پول، پوش همیشه مقدار رو اول صف میاره و پول همیشه از مقدار اول برمیداره. پس اگه بخوام یه جمع‌بندی بکنی، برای سیستم‌هایی که حالت صف دارن همیشه متد آفر یه در واقع شخص میبره ته صف، و متد پیک یا متد چی بود پول که من هستش همیشه از اول صف برمیگرده. اما توی پشته ها این شکلی نیست. توی پشته ها این شکلیه که شما add first میکنید یا متدش چی بود خدای بزنگاه آره همون offer بذارم شد از درسته، ولی وقتی که میخواین گت بکنید موش بکنید توی استک همیشه به اول اضافه میکنه. آفر آفر اشتباه نمیشتم، آفر میگه که از لست آره موش میکنه همیشه به اول صف اضافه میکنه. وقتی میخواین گت بکنید در واقع همون پول از همون اول صف هم برمیگرد. حالا اگه هی پوش بکنید هی مقدار رو بره پایین تر، همیشه کسی که آخرین اومده last in first off، ولی این یکی first in last off.
ست. یک ست از تنها یک اینستانس از مقدار هر آبجکتی نگهداری میکند، در صورتی که بخواید بیش از یک نمونه از آبجکت متنظر نگهداری، ست از این تکرار جلوگیری میکند. مقدار تکراری توی ست معنا ندارد. معمولا میتونم از پرسافی 8 ست استفاده کرد که برای جستجوی سریع بهینه شده، جستجو و ایجاد و اضافه کردن. لینکد 8 ست از 8 برای سریع جستجو کردن استفاده میکنند و به نظر میرسد که عناصر رو به ترتیب در لیست پیوندی نیز نگه میدارد، یعنی میخواد هم قابلیت لینک لیست رو داخل خودش داشته باشه که ایندکس هم کنارش نگه میداره، اما از قابلیت هش استفاده میکنه. اما کاربردش خیلی پایین، خیلی پایین. من خودم به شخص تک تک کدایی که تو اینترنت این برمو بردیدم تو حالا نمیدونم یه نفر بیاد اینو نیو کنه، ببین اصلا جواب میده. اما تیری ست نه، تیری ست عناصر رو به صورت مرتب شده طبقه بندی میکنه. من یه دونه مثال راجبه تیری ست براتون بزنم. مثلا فرض بکنید همین ستی که اینجا داشتیم و چاپش هم کردیم، دیدیم که ترتیبشون به چه صورته. من اگه اینجا بیام یه دونه ست دیگه تعریف بکنم از جنس تیری ست، نگاه کنید من میتونم اینستنسشو ست بگیرم، میتونم همینجا تیری ست بگیرم، هیچ مشکلی نداره، میتونم هر جفتش یکی باشه که باید هم باشه. بعضی جاها مثلا شما برای لینک لیست اگه متدای آفر و پول و پوش و اینا رو نیاز داشته باشید، باید نمیتونید بگید لیست مساوی نیو لینک لیست، چون متداش توش نیست دیگه، باید از لینک لیست اینستنس بسازید. اگه من بگم تری ستی از ست ها میخوام، مثلا میگم تری ست مساوی نیو تری ست، اگه توی این تری ست ست قبلیم را اد بکنم استرینگ ست و این سری به جای اینکه از روی استرینگ ست ایتریتور بسازم از روی استرینگ از روی تری ست بسازم، بذاریم اینیم چی چاپ میکنه. چی گفت؟ آه ای وای چه نگفتیم حواسم نیست. اد آل جای اشکال نمیشه، یعنی من یک تیری ستی از ست ها ساختم، یعنی میشه گفت یه جورایی حالت چیز پیدا میکنه، آره مثل آرای دو بعدی میشه در واقع، یه لیستی که لیستی از لیست ها که خودشون تازه یه مفهومی هم داشت، یه اسمی خاص یادم رفت بلش امروز کلنم اسم هم یادم کجا خطا داد؟ آها پریویوس راستم میگه میگه اصلا پریویوس نداره. اما اینجا نگاه کنید بهرام، بهنام، حبیب، هادی، هومن به ترتیب حروف الف با. یه سوالی پیش میاد چجوری این کارو میکنه؟ چجوری میفهمه که باید هر آبجکتی که من بهش دادم و چجوری ترتیب بسازه؟ مثلا اگه من اینجا بیام یه کلاسی تولید بکنم به نام امپلوی که داخل خودش مثلا نیم و لست نیم داره و حالا کانسترکتور رو اینا هم میذاریم و فرض بکنید من توی تستم خیلی شلوغ شد اینجا یه نوع تست دیگه درست کنم، بیام یه نوع تری ست از چی بسازم؟ امپلوی ها میشه دیگه، امپلوی تری ست مساویه نیو امپلوی نیو تری ست. خب من برای اینکه چاپشم خواستم بکنم درست نشون بده چیکار کنم؟ تو استرینگ اوورراید کنم دیگه، مثلا میگم آقا هر کی گفت که هر آبجکتی چاپ بشود توی کنسول بیا اول نیمش رو بگیر به علاوه لست نیمش، بعد اگر بیام اینجا بگم که employee تری ست دات اد نیو employee هومنه آقای رفتی دیگه تو اعماق ذهنم هادی نیکنام
حبیبه همه هم اچ خوبه و اسم دیگه فرهاد ابراهیم. اینقدر من توی حفظ کردنه خواستم میگم سیف کردم حفظ کردن اسم ها مشکل دارن که نخواهین از من بخش همینو بسته. من اگر الان بهش بگم که تیریست نمایش بده به نظرتون چجوری مرتب سازی انجام میده؟ نظری ندارم. خب اگه من اینجا اینتجر میذاشتم یا تاریخ میذاشتم چی؟ اصلا ایرور میده، میگه بابا اینی که به من دادی من اصلا نمیفهمم چی جوری باید در واقع اینا مرتب سازی بکنم. چند روش داره، مثلا نه اصلا همین روشه. یه روشش اینه که شما یه اینترفیسی به نام کامپریبل رو ایمپلیمنت بکن. این متد، این اینترفیس یه متدی به نام کامپر تو داره که این کامپر تو بذار این کار بکنم کامپریبلی که از جنس امپلویه، یه خورده زشته، من همینجا باید همینم بهش اشاره کنم. ایمپلیمنت نتورد کامپر تو میگه که تو یه آبجکت جاری هستی که یه نیم، یه لست نیمی داری، یه امپلویی هم میخوام بهت بدم مقایسه بکنی. مثلا امپلویی شماره دو، چجوری مقایسه کنم؟ به من یک عددی برگردی. اگر عددی که برمیگردونی یک بود، یعنی که آبجکت تو بزرگتر از آبجکتیه که من بهت پاس دادم، پس میاد بالا. اگه منفی یک پاس دادی یعنی کوچکترم، پس میام پایین و اون آبجکت میاد بالا. اگه مساوی بود که هیچی کنار هم قرار میگن، صفر یک، صفر منفی یک. خب من چطور میتونم این کار رو بکنم؟ خوشبختانه خود رشته ها اگه میدیدید تا الان استرینگ ها جواب میداد و در واقع مرتب سازی شد، چون پشت صحنه کامپریبل رو پیاده سازی کرده. پس من میتونم اینجا بگم کامپر کن نیم من رو با او دات نیم، گت نیم یا ندارم گت نیم، بر اساس نام میخوام این کار رو بکنیم. خب بر اساس نام، چون قبلا کامپر تو رو نوشتیم، اینجا وقتی من هم چیزی بنویسم یعنی بر اساس نام ها میخوام مقایسه رو انجام بدم. نام مثلا چیه؟ هومن. هومن که روش داره کار میکنه آبجکت امپلوی با نام هادی هم پاس میده، میگه آیا هومن مقایسه بکنی با هادی، کدوم یکی از این حروف الف باشون ارجحیت داره؟ تک تک حروف الف ها رو چک میکنه، مثلا میگه هادی، میگه خب پس مقداری که برمیگرده منفی یکه و وقتی منفی یک ریترن میکنه خودش اونجا سورتینگ رو شروع میکنه و انجام بده. الان اینجا ران بگیرم، اول فرهاد ابراهیمی اف، بعد هادی، بعد هومن، در صورتی که من اول هومن بعد هادی بعد فرهاد رو پاس داده بود. اگه چی؟ یه نام فقط بهش باسته یعنی یه دونه اد کرده باشین قاعدتا هیچ چی هم با هیچی مقایسه نمیکنه. نه خب حالا یه مثال دیگه نیا کنید، من همه جا توی سیستمم اومدم بر اساس نام کوچک مقایسه انجام دادم و مشکلی هم نداشتم. الان میخوام در واقع بیام چیکار کنم؟ الان میخوام مثلا یک جای خاص میخوام بیام بگم که بر اساس نام خانوادگی میخوام سورت کنم، اما از طرفی دلم نمیخواد بیام این کامپر تو دست بزنم. اگه دستش بزنم همه جای دیگه میترکه. من یک جاهایی یا بر اساس نام داشتم، یک جای خاص بر اساس نام خانوادگی میخوام. اینجا چه کنیم و چه قابلیتی هست؟ یک پیاده ساز دیگه هست به نام کامپلیتور که برای جاهای خاص و فقط ویژه استفاده میشه. چه جوریه؟ میگه که آقا اگه میخوای این تریستت بر اساس یک
معیار خاصی سنجیده بشه، بیا توی ورودی به من یعنی کامپریتور بده، یعنی یه کلاسی بساز که کامپریتور را پیاده سازی کرده. میتونم از انونیموس استفاده کنم؟ نیو کامپریتور. میگه کامپریتور تو که اینجا جنریکم میگیره، اینم چرا اینجا بهم پیشنهاد نداد، از جنس چیه؟ میگم از جنس امپلوییه. میگه خب پس اینا هم امپلوی. یا کنید کامپریتور این سری هر جفت آبجکت رو من پاس داد، هم آبجکت اولی که میخواد با آبجکت دوم مقایسه بشه. چرا؟ چون که در واقع تو این حالت ما تو آبجکت جاری نیستیم، مثل اونجا نیست که من تو خود یه آبجکت خاص باشم که نیمش معنا داشته باشم، پس مجبورم این کار بکنم. من یک گتر ستر واسه یه این دوتا میسازم. اینجا میگم آقا کامپیر کن آبجکت اولی را، گت لست نیمش را با مقایسه با آبجکت دومی لست نیمش. واسهش توضیح دادم که اینجا میخوام برسه لست نیم باشه. خب حالا مقادیره اون رو اد کنیم. بذاریم من همون اد آل میکنم، همون امپلوی ستا یک اولی را، خوبه؟ و چاپش میکنم. مثلا یه دنه از اونها رو بزنم. آقایی ابراهیمی نیکنا حاضر. خب یه استراحت کوچیکی بکنیم تا روی اینم یه تأملی میکنیم.